سلام. امروز سه‌شنبه 20 مهر ماه 1400 12 اکتبر 2021 تحلیل روزانه بیت کوین رو خواهیم داشت، در حالی که بیت کوین دیروز تا نزدیکی‌های 58000 صعود کرد. امروز همچنین یک نگاه اجمالی خواهیم داشت به بحث آلت کوین ها و اتریوم و در پایان هم چند نکته من خدمت شما عرض خواهم کرد درباره مدیریت ریسک. با من همراه باشید. من حامد صفاریان هستم از مجموعه ابزارهای نوین مالی تالس و در این تحلیل‌های روزانه به بررسی بازار بیت کوین می‌پردازم با رویکرد معامله‌گران ابزارهای مشتق به خصوص آپشن. اگر مایل هستید از این تحلیل‌های روزانه استفاده کنید و به ارتقای کانال ما هم کمک بکنید، پیشنهاد می‌کنم با زدن دکمه سابسکرایب عضو کانال بشید و علامت زنگ اطلاع رسانی رو هم فعال کنید تا به مجرد انتشار یک تحلیل جدید یا ویدیوی آموزشی بلافاصله مطلع بشید. شما با عضو شدن در کانال و لایک ویدیوها به رشد کانال و بهتر شدن محتوای اون کمک میکنید. در ضمن تحلیلایی که در اینجا ارائه میشن جنبه اطلاع رسانی و آموزشی دارن. اگر شما بر مبنای این تحلیل ها معامله انجام دادید و زیان کردید، نیایید اینجا تو کامنت ها فحش بدید. مسئولیت اون با خود شماست. بریم به سراغ نمودار بیت کوین امروز. اتفاقی که دیروز شاهد اون بودیم این بود که بیت کوین یک حرکت صعودی از خودش نشون داد تا نزدیکی‌های 58000 صعود کرد و این حرکت تحت یک شرایطی بود که این شرایط خاصی هست. یک کانال صعودی ما داشتیم خیلی کوچک در خود همین موج اخیری که شاهدش بودیم. این کانال حد بالاییش تا حدودی شکسته شد، به سمت بالا حرکت کرد، اما مقاومتی که بر سر راه بیت کوین قرار داشت همونطور که روزهای پیشین بررسی کردیم بسیار بسیار قوی بود و کماکان قوی هست. بدین ترتیب این فلشی که ما ترسیم کرده بودیم تقریبا یک هفته پیش تقریبا به همین شکل مورد انتظار محقق شد و حالا باید ببینیم که از اینجا به بعد چه اتفاقی میفته و این الان یک وضعیت بسیار حساسی است. اگر نگاه بکنیم ما در منتهی علیه بالایی این کانال صعودی قرار داریم و اگر بخوایم صرفا تکنیکال نگاه بکنیم هیچ راهی جز این که بیت کوین اینجا واکنش نشون بده به سمت پایین وجود نداره برای بیت کوین در وضعیت فعلی، با توجه به مقاومت بسیار بزرگی که اینجا وجود داره، سطح بالایی کانال و به طور کلی این عدد روانی 58000 که نسبتا هم پر سابقه هست. اگر که ما یک مقدار به گذشته چارت نگاه بکنیم این سابقه رو میتونیم ببینیم. بنابراین این میشه تکنیکالش. یک بازگشت و اصلاح خواهیم داشت تا حد بالایی این خط روند نزولی و احتمالاً حتی یه مقدار پایینتر تا سطح پایینی کانال. اما و این نکته بسیار مهمه، بیت کوین یکی از کارهایی که میکنه همیشه اینه که غافلگیر میکنه ما رو. یعنی درست اون جایی که ما انتظار داریم به لحاظ تکنیکال یه اتفاقی بیفته، در واقع همه قاطبه معامله‌گران بازار انتظار دارند، اونجا یک حرکت عجیبی از خودش نشون میده و به خاطر همینم بود که من این فلش رو اینجا رسم کردم به سمت بالا. بنابراین در نظر داشته باشید که این احتمال وجود داره که بیت کوین از این ناحیه با سرعت و قدرت رد بشه، یعنی یه مقدار اینجا نوسان بکنه، اما نوساناش کوچک باشه، در حد همین نوسان هایی که اینجا دیدیم در این موج، و این حرکت اصلاحی رو نداشته باشه بلکه به شدت به سمت بالا حرکت کنه. چه چیزی میتونه باعث این بشه؟ اون چیزی که میتونه باعثش بشه این نیست که مثلا معامله‌گرا خوششون میاد ما رو غافلگیر کنن، اصلا کی هستن اینها که اینقدر زور داشته باشن که بخوان بیان و بازار رو دستکاری بکنن و مثلا فقط برای خنده و خوشحالی بخوان قیمت رو برخلاف انتظار قاطبه معامله‌گران بازار حرکت بدن. نه، چنین نیست. اتفاقی که میفته مکانیزمش از این قراره که ما در بازار مشتقات به خصوص در بازار فیوچرز یک چیزی داریم به اسم اوپن اینترست. این اوپن اینترست که نشان از اینه که چه حجمی معامله باز در حال حاضر توی بازار وجود داره، در واقع قراردادهای آتی و همچنین آپشن یا اختیار معامله‌ای که باز هستند. اینها چه مقداری از اینها وجود داره و حجم اینها چقدر هست؟ در حال حاضر اوپن اینترست مقدارش بسیار زیاد شده در نسبت با یکی دو سه ماه گذشته تقریبا میشه گفت و این حجم زیاد اوپن اینترست باعث چنین حرکتایی میشه. وقتی اوپن اینترست بالا میره، به اصطلاح اون حجم قراردادهای باز بالا میره، حرکت‌های از این دست زیاد میشن. وقتی اینا لیکوید بشن، اینا احتمالاً همون حرکت‌های همون شورت ها هستن، در واقع پوزیشن های موقعیت های شورتی هستن که اتخاذ شدن و وقتی که اینها لیکوید بشن یک حرکت خیلی شدید و سریعی رو ما به سمت بالا میبینیم و کافیه که یک اتفاق غیر منتظره کوچک به هر دلیل و علتی اینجا بیفته و بعد مشاهده این باشیم که حرکت به شدت به سمت بالا حرکت میکنه، چون این پوزیشن ها لیکوید میشن، استاپ لاس ها میخورن و اتفاقاتی از این دست. این مکانیزم باعث میشه که در شرایط این چنینی ما
ما همیشه یک مقدار محتاط باشیم، چون امکان این وجود داره که بیت کوین کاملا حرکت غیر منتظره‌ای رو از خودش به نمایش بگذاره. اگر یادتون باشه نمونه این رو ما اینجا هم دیدیم. اینجا هم یک کانال نزولی داشتیم که انتظار میرفت بیت کوین خیلی خوب و عالی اینجا مثل یک بچه خوب واکنش نشون بده و دوباره به سطح پایینی کانال برگرده. همه شرایط هم فراهم بود و به لحاظ تکنیکال هم کاملا مؤید این امر بود همه چیز، اما دیدیم که یک حرکت بسیار غافلگیر کننده رو ما داشتیم با یک شمع بسیار بزرگ به سمت جهت مخالف در واقع. این اتفاق اینجا هم میتونه بیفته، بنابراین بدانید و آگاه باشید و مراقب باشید. خب این از بحث بیت کوین تا اینجا. دوستان زیادی در کامنت ها علاوه بر پیغام های محبت آمیزی که برای من نوشتن از من پرسیدن که وضعیت آلت کوین ها از چه قراره. من چند تا توضیح مایلم همینجا درباره آلت کوین ها خدمت شما بدم. یکیش مربوط به رویه کانال ما میشه و دومیش مربوط به خود موضوع میشه. اولین و مهمترین نکته این که کانال ما، یعنی در واقع کانال تالس و به طور کلی سیاست کلی و فلسفه کار ما این نیست که بخوایم کسی رو یه شبه پولدار بکنیم. چنین چیزی نه بهش اعتقاد داریم و نه این اصلا کار ماست. اگر کسی اومده که بازار رو بکنه و ببره و یه شب پولدار بشه، به نظر من اشتباه اومده توی این کانال، چون که چنین چیزی اساسا به نظر ما در دراز مدت جز خسران و زیان هیچ ثمری نخواهد داشت برای معامله‌گری که با چنین روی کردی وارد بازار میشه. اساسا بازار مشتقات هم بازاری نیست که شما بخواید درش سفته بازانه وارد بشید و سودهای خیلی کلانی کسب بکنید. بازار مشتقات ساخته شده برای اینکه شما بتونید مدیریت ریسک بکنید و حالا در مورد مدیریت ریسک در انتها من توضیح خواهم داد. بنابراین این کانالی نیست که بخواد مثلا فرض کنید یه مش شت کوین رو و آشغال کوین رو پیدا بکنه که ظرفیت‌های 1000 برابر شدن دارن و بعد ما بیایم و اونها رو معرفی بکنیم و مخاطبانمون رو به خطر بندازیم. اگرچه که مسئولیت کار هر کس با خودشه، ولی به هر حال این سیاست ما هم این نیست. ما یک نگاه بسیار دراز مدت و میان مدت حداکثر و سرمایه گذارانه به بازار آلت کوین ها داریم، یعنی یک مدیریت ریسک درست و یک مدیریت سرمایه درست برای اینکه ما بتونیم در دراز مدت با یک ریسک حساب شده یه پورتفوی داشته باشیم که اون پورتفوی رشد بسیار خوبی بتونه داشته باشه، نه اینکه یه شب پولدار بشیم. چرا اینطوره؟ برمیگرده به بحث ریسک. بذارید من موضوع رو اینجوری برای شما باز بکنم. آیا یک شب پولدار شدن ناممکنه؟ نه، ممکنه. هیچ مشکلی هم نداره. خیلی هم هستن که یک شبه پولدار میشن، اما اون چه که از دیده ها پنهان میمونه در این فرایند این است که اون کسی که یک شبه پولدار شده، اولا که احتمال این پولدار شدنش چقدر بوده، مثلا لاتاری بازی کردن میمونه. شما ممکنه $1 پول بدید، یه برگه شرط بندی بخرید و احتمال این که حالا $1,000,000 ببرید چقدر؟ خیلی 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 کمه. این یه نکته. حالا شما چقدر میخواید تو زندگی چند روز چند بار میخواید این رو امتحان بکنید، احتمال بسیار بسیار کم رو. این یک قضیه بعدی قضیه ریسکه. شما میتونید همه سرمایه‌تون رو بیارید بذارید توی یه شیر یا خط و 2 برابرش بکنید. بله ممکنه، چرا که نه، احتمالش 50%، اما شما چقدر دارید ریسک میکنید؟ این اون نکته‌ایه که باید در نظر داشته باشید. دور و بر ما بسیار هستن کسانی که میبینیم که در موردشون میگن که یک شبه پولدار شدن، ولی این رو کسی به ما نمیگه که اینها چه مقدار ریسک کردن. در کنار اون یک نفرهایی که ما میبینیم که یک شبه پولدار شدن، هزاران نفر هستند که یک شبه همه سرمایه خودشون رو از دست دادن. ما اونها رو نمیبینیم، فقط اینو میبینیم. بنابراین بحث ریسک خیلی مهمه و اهمیت حیاتی داره تو کاری که ما میخوایم انجام بدیم. آلت کوین ها اگر که ما به پروژه هاشون به صورت فاندامنتال بررسی دقیقی در موردشون نداشته باشیم و اگر یک برنامه‌ریزی درستی نداشته باشیم، ورود کردن بهشون برای پولدار شدن فقط و فقط نتیجهش یک چیز بیشتر نیست و اون هم خسران و زیان سنگین. این اما به این معنا نیست که ما آلت کوین نخریم، اصلا طرف آلت کوین ها نریم. اتفاقا برعکس، یک بخشی از پورتفوی خودمون رو ما همیشه باید به دارایی‌های پر ریسک اختصاص بدیم اساسا، و این به اصطلاح کپیتال ونچری که ما توی پورتفوی خودمون می‌خوایم داشته باشیم باید باشه، چون این یک پتانسیلی رو در اختیار ما میذاره برای رشد. بدیهی است که آلت کوین ها به خاطر ریسک بالایی که دارند پتانسیل رشد بالایی هم دارند، اما یک درصد بسیار حساب شده و کوچکی رو ما از پورتفوی خودمون اختصاص میدیم به این آلت کوین ها، نه اینکه هر چی داریم نداریم بیاریم بریزیم توی یه شت کوینی که بعد این به امید اینکه 10 برابر بشه ما 10 برابر بکنیم و ببریم از این بازار سود بکنیم بریم بیرون. نه، بلکه یک بخش مشخصی رو اختصاص بدیم به آلت کوین. خود من هم پروژه های آلت کوین رو پیدا میکنم، پروژه هایی که مشخص باشه سابقه شون چیه، میزان رشدشون احتمالاً چقدر، میزان نوسانشون چقدر، ریسکشون چقدر، و یک درصد اندکی از پورتفوی کلی خودم رو میام بهشون اختصاص میدم. بنابراین ما باید به سراغ بازارهایی بریم که مارکت کپیتال بالا دارن، ولاتیلیتی بالا دارن، مشخص
بحث حرکات و رفتار بازارشون و پروژه هایی هستن که ما از فاندامنتالش به طور کلی سر در میاریم. یک نکته مهم دیگه هم اینجا خیلی مورد سوء تفاهم واقع میشه و اون همین که ریسک با زیان فرق میکنه دوستان. وقتی مثلا بذارید یک نمونه مثال برای شما بیارم، وقتی که یک معامله‌گری رو ما داریم که اومده برای 22 اکتبر 1.8 میلیون دلار داده برای خرید یک آپشن پوت، این اومده یک ریسکی رو پوشش داده و این ریسک پوشش دادن به معنای این نیست که قیمت تا اون روز حتما تا پایین اون مقدارش مثلا 48000 یا 46000 دلار خواهد اومد، ممکن هم است نیاد، اما اون شخص اومده یه ریسکی رو پوشش داده. این دو تا رویکرد کاملا متفاوت هستن. سفته بازی با پوشش ریسک دو تا رویکرد متفاوت هستن. شما ممکنه ماشین خودتون رو میخواید یه سفری رو انجام بدید، یه جاده میگن آقا این جاده ریسکش خیلی بالاست، خیلی خطرناکه، راننده‌ها توش خیلی بد میرونن و امکان اینکه بزنن بدنه ماشین تو رو خراب کنن خیلی زیاده، برو ماشین تو بدنه‌شو بیمه کن. این به این معنی نیست که حتما میخوره بدنه ماشین شما و دچار خسران میشه، ممکنه از سالم و سلامت به انتهای مسیر برسید، اما اون پولی که شما بیمه دادید اون وقت ما باید به ریش شما بخندیم بگیم که شما پول بیخود دادید. نه، شما ریسک خودتون رو بیمه کردید، ریسک خودتون رو پوشش دادید. بنابراین پوشش ریسک به معنای این که قیمت حتما، یعنی در واقع اون اتفاق محقق میشه، قیمت حتما به اون نقطه میرسه نیست به هیچ عنوان. ممکنه هواشناسی بگه که فردا طوفان میشه و مراقب باشید. خب شما چترتون رو با خودتون میبرید، حالا اگه بارون نبارید شما خوشحال باید بشید، نه اینکه ناراحت بشید، چون شما با این کاری که انجام دادید برای شما هزینه داشته، اما در این حال شما ریسک خودتون رو پوشش دادید. این بحث ریسک خیلی مهمه. باید یک درک درستی نسبت به ریسک ما داشته باشیم توی بازار و ریسک رو با خود قیمت و سود و زیان اشتباه نگیریم. خب دوستان، من این روزه رو خوندم چون دوستان خیلی زیادی در بخش کامنت ها من میبینم که از نوع سوالاتشون کاملا مشخصه که رویکرد درستی به بازار ندارن. من از همه این دوستان خواهش میکنم که رویکرد خودشون نسبت به بازار تصحیح بکنن و سعی کنن در این زمینه آموزش ببینن، خودشون یه مقدار فکر بکنن، بحث ریسک رو بیشتر مورد توجه قرار بدن و فکر این که یه شبه شما بخواید توی یه جایی پولدار بشید بیاید بیرون از سرتون بیرون بکنید. یک بخش بسیار اندکی از زندگی رو میشود به این جور تفکرات اختصاص داد و به این جور ریسک ها. کلیت شما میخواید هنوز 40 سال 50 سال 70 سال 100 سال زندگی بکنید، نمیخواید که همه چیزتون رو یه شب از دست بدید. بنابراین یه برنامه‌ریزی دراز مدت و بسیار آهسته و پیوسته‌ای باید داشته باشید. خب این نکته از این. اما حالا من یه بررسی خواهم کرد آلت کوین ها رو و یه صحبت کلی در مورد اونها میکنم که چندان روزه هم فقط نخونده باشم و یه صحبت تکنیکال هم کرده باشم. خب ببینید دوستان، نسبت بیت کوین و اتریوم و آلت کوین ها و اینکه چرا یکی رشد میکنه چرا دیگری متوقف میمونه، این حرکت و نسبتاشون با هم دیگه چی، بحث بسیار پیچیده ایه. اینها یه سیکل های، یه دوره هایی بین اینها وجود داره که یک حرکت های دواری رو شکل میده که در واقع از اینجا برمیاد که مکانیزم در واقع جریان سرمایه به این بازارها به چه شکلی است. این جریان سرمایه گاهی حالت سنکرون نداره، همزمان نیست، یعنی شما نمیبینید که همه چیز همزمان رشد بکنه، گاهی هم در مجموع این شکل رو ما میبینیم، ولی مثل الان میبینیم که مثلا بیت کوین رشد خیلی شدیدی داره ولی آلت کوین ها نسبتا متوقف موندن. علتش، یکی از علل اصلیش میتونه این باشه که به اصطلاح میگن دامیننس بیت کوین افزایش پیدا میکنه، که باز در واقع بیان دقیق ترش اینه که حجم بیشتری سرمایه داره وارد بازار بیت کوین میشه در حال حاضر. چرا؟ چون این حرکت ها رو وقتی میبینن معامله‌گران میخوان بپرن روش، ازش سود بگیرن، سرمایه های خودشون رو به جای اینکه ببرن مثلا در یک آلت کوین سرمایه گذاری کنن، میارن یا حتی تبدیل میکنن به بیت کوین، میارن داخل این بازار. به خاطر همین است که هر وقت که یک چنین شرایطی پیش میاد ما برعکس اون رو هم میتونیم ببینیم. گاهی مثلا فرض بفرمایید که روی خود نمودار اتریوم بیت کوین اگر بریم، اونجا کاملا آشکار این وضعیت. اگر که اتریوم رو آلترناتیو یا همون آلت کوین بیت کوین محسوب بکنیم، به عنوان یکی از آلت کوین ها محسوب بکنیم، میبینیم که این نمودار بیت کوین به اتریوم هست. میبینیم که اتریوم به بیت کوین افزایش بسیار شدیدی گاهی پیدا میکنه. این کجا این اتفاق افتاد؟ اجازه بدید خود بیت کوین رو بیاریم روی این نمودار تا ببینیم که کجا این اتفاق دقیقاً افتاد. اگر که من برم به سراغ نمودار بیت کوین و اون رو بیارم روی این نمودار قرارش بدم، ملاحظه میکنید که وقتی که ما اینجا شرایطی داشتیم که کاملا ناامید کننده بود برای اونایی که تو بیت کوین سرمایه گذاری، اعصاب خردکن بود، اصلا بیت کوین از جاش تکون نمیخورد، اتریوم به شدت افزایش پیدا میکرد قیمتش. حالا این نسبت اتریوم به بیت کوین، نه خود اتریوم، داره نشون میده دیگه این نسبت داره افزایش شدید پیدا میکنه توی این شرایط. و درست برعکس مثلا این شرایط هر دو با هم هماهنگ داشتن، تقریبا حرکت میکردن، ولی ما یه چنین اتفاقاتی رو میبینیم گاهی که این نسبت ها به هم میخورن. الان درست برعکس این اتفاق افتاده، یعنی بیت کوین داره افزایش پیدا میکنه، اتریوم
اتریوم به بیت کوین داره کاهش پیدا میکنه، یعنی اتریوم هم افزایش پیدا میکنه اما نه به اون قوت بیت کوین. این نکته اصلیه. و در مورد باقی آلت کوین ها هم داستان از همین قراره، یعنی الان سرمایه ها داره به سمت بیت کوین میره. حالا معمولا این اتفاق چگونه بوده؟ معمولا این اتفاق اینطوری افتاده که اگر که ما ببینیم توی یه سیکل خاصی بیت کوین افزایش شدید پیدا میکنه، بعدش متوقف میشه یه جایی یا اصلاح میکنه، بعد سرمایه ها میاد سراغ آلت کوین های بزرگ، مثلا اتریوم اونجا شروع میکنه به افزایش. فصل اتریوم فرا میرسه. بعد از اتریوم و آلت کوین های بزرگ سرمایه ها دوباره میرن به سمت آلت کوین ها، یعنی ریزه میزه ترها و حتی به سمت شیت کوین ها. البته داستان آشغال کوین ها یه مقدار متفاوته و اونها یه سیستم خاص خودشون رو دارن، ولی در این حال این سیکل پیوسته تکرار میشه، تقریبا با همین قوت، البته با نسبت های متفاوت تکرار میشه. یعنی ما بیت کوین رو اول داریم که یک افزایش شدید پیدا میکنه، بعدش نسبتا متوقف میشه، میره به سمت اتریوم، سرمایه اتریوم افزایش پیدا میکنه و حالا میشه آلت کوین های دیگری رو مثل سولانا، مثل از خدمت شما کاردانو، اینها رو هم در نظر آورد و در زمره اینها شمرد و بعد از اون دوباره پولا میره به سمت این دوتا، شروع میکنن یه مقدار درجا زدن، پولا میره به سمت بازار آلت کوین ها. آلت کوین ها رشدهای شدید پیدا میکنن. رشد یعنی چی؟ یعنی سرمایه اومده تو بازار که داره رشد میکنه، یعنی خریدار و تقاضا اومده تو بازار که بازار داره رشد میکنه. وقتی که آلت کوین ها رشد نمیکنن، یه سرمایه از اونجا داره بیرون میاد. نتیجه عملی این بحث ها چیه؟ نتیجه عملیش اینه که وقتی که بیت کوین داره به این شدت افزایش پیدا میکنه، اگر شما توی پورتفولیوتون بیت کوین داره، یه مقداری از اون رو میتونید تبدیل کنید به اون آلت کوین های عقب افتاده، مثلا خود اتریوم که بسیار آلت کوین قوی هست و رقیب بیت کوین به یک معنا محسوب میشه و به لحاظ سرمایه منظورم، وگرنه این دو تا با هم به لحاظ مخفی تفاوت دارن. و وقتی که بیت کوین بالا میره، ما میدونیم که این اتریوم که داره قیمتش به نسبت بیت کوین پایین میاد، این دوباره حالت جهشی میتونه پیدا بکنه. اگر که ما این چارت رو حذف بکنیم از روی نمودار، خواهیم دید که خود نسبت اتریوم به بیت کوین یک نسبتی است که الان یک به لحاظ تکنیکال یک حد حمایتی اینجا داره که تقریبا 550 میکرو بیت کوین محسوب میشه و اگر به این حد بخوره، احتمال اینکه دوباره به سمت بالا حرکت بکنه هست. بنابراین میشود بیت کوین رو در حال حاضر به اتریوم تبدیل کرد و بعد از اینکه اتریوم رفت بالا، دوباره همون مقدار رو به بیت کوین تبدیل کرد، به اصطلاح سواب کرد و از این راه سود کسب کرد. همین قضیه در مورد آلت کوین ها هم صدق میکنه. اگر شما آلت کوین در پورتفولیوتون دارید و آلت کوینتون کاهش پیدا کرده قیمتش، اگر هنوز در چارچوب مدیریت ریسکتون قرار داره، میتونید نگرش دارید و با امید این باشه که فصلش فرا خواهد رسید یکی دو ماه دیگه. همونطور که عرض کردم، اگر اومدید که یک روزه بکنید ببرید که اصلا اشتباه اومدید، اما اگر برنامه دارید میتونید نگهش بدارید یا افزایش بدید. مثلا کسانی که اتریوم جمع میکنن، الان وقت اتریوم جمع کردنه، چون که اتریوم به بیت کوین نسبتش عرض به خدمت شما که کاهش پیدا کرده، یعنی اینکه اتریوم امکان اینکه حرکت هایی به زودی از خودش نشون بده سعودی بیشتره. خب دوستان، بریم به سراغ نمودار بیت کوین و یک جمع‌بندی داشته باشیم. من این رو پیشتر خدمت شما عرض بکنم که اگر که تحلیل بیت کوین رو، تحلیل امروز رو میخواید درست متوجه بشید، لطفاً به تحلیل دیروز مراجعه بکنید، چون من در تحلیل دیروز کامل اون چه که باید گفته میشد رو برای شما گفتم و هیچ چیزی امروز نمیشود به اون افزود. تمام تحلیلایی که دیروز انجام شد همه کماکان به همون شکل معتبر هستند و همه این فلش ها و همه اون صحبتایی که دیروز شد رو در نظر داشته باشید، مراجعه بکنید. دوستانی که احیانا تحلیل دیروز رو ندیدند و تحلیل امروز هم چیزی به اون نمیشود افزود، همون اتفاقی که ما انتظارش رو داشتیم هم افتاد، همونطور که میبینیم. خب دوستان، اگر که این ویدیوها رو مفید میابید، فراموش نکنید که ویدیوها رو لایک بکنید و دوستانی که تازه به جمع ما پیوستن، اگر سابسکرایب نکردید حتما در کانال ما سابسکرایب کنید، علامت زنگ اطلاع رسانی رو هم فعال کنید و این نکته در نظر داشته باشید که هر روز من از یک منظری به بازار نگاه میکنم و اگر شما تحلیل فقط یک روز رو دیدید قضاوت نکنید، تحلیل چند روز پیش رو، 3-4 روز قبلش رو هم ببینید و یک قضاوت کلی داشته باشید. هر روز از یک منظری من به بازار نگاه میکنم و امروز ناچار شدم که این توضیحات رو بدم. یکم هم طولانی شد اما لازم بود، چون دارم میبینم که بسیاری از دوستان، همونطور که عرض کردم، دارن راه خطا میرن در این بازار و متضرر خواهید شد دوستان با این روی کردتون. خب عزیزان، از اینکه با من همراه بودید از شما بسیار سپاسگزارم و تا تحلیل دیگر، خدا نگهدار.